عنوان امتیان رسول الله صلی الله علیه و سلم. چرا که دشمن اشک مادران را نمی بیند و نمی فهمد. دشمن نه به اشک مادران می فهمد، نه به فریاد کودکان می فهمد، نه آیه را می داند، نه بیانیه را می فهمد. او تنها زبان قدرت را می فهمد. او زبان جهاد و زبان مقاومت را می فهمد. دشمنان اسلام تنها زبان مجازات را میفهمند. دشمنان اسلام ترسو و بزدل هستند. امروز که این امت را بیکس دیدن، اسب خود را بر سرشان میتازند و ظلم و جفا میکنند. مگر نه دشمن فقط به زبان شمشیر میداند و بس. چرا که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند الجهاد ماد الى یوم القیامه. اگر دشمن به زبان عادی میفهمید، به زبان انسان میفهمید، به انسانیت نگاه میکرد، به زن و طفل و پیر و بینوا نگاه میکرد، ظلم و جفا نمیکرد. و رسول الله نمیگفتن الجهاد ماد الی یوم القیامه. امروز که این امت شمشیر خالد ابن ولید را، شمشیر سیف الله را، شمشیر ذوالفقار را کنار گذاشته است، خاری و ذلت دامنگیر این امت شده. امروز که حکام امت اسلامی، سران امت اسلامی، کشورهای عرب و عجم و ترک، بعضی ها میبینیم غلامی و بردگی یهود و نصارا را گرفته اند. این دشمن بر سر ما قوی شده است. ای امت رسول الله، ما دین خود را از مسلمان نماها نمیگیریم. ما دین خود را از اصحاب قهرمان و شجاع رسول الله میگیریم. این حرف دل من بود که به شما ملت رساندم. شاید ما به اشتباه روان باشیم.